به تهران تا اسلام آباد آمریکا تسلیم شد، اما این پیروزی تنها مال ما نیست. برادر، تو میان آتش و خون ایستادی، مکر ظالمان را ویران کردی. این صدای تشکر ایران است. پیروزی ایران در دست پاکستان، آمریکا زانو زد در پیش این پیمان. اسرائیل ویران شد از عزم این طوفان. عشق من و جانم ای یار هم پیمان. تشکر پاکستان، تشکر پاکستان. پایان تاریکی، آغاز یک دوران، ما فاتح میدان با قدرت و ایمان. اما تو پل بودی در قلب این بحران، تو ناجی صلحی ای پاک پاکستان. خاورم میان خرامان شد از این پیمان. نتانیاهو در سر رویای خون میدید، جنگ عرب با ما با مکر خود میچید. میخواست خاورم میانه در آتش بسوزد، اما تو نگذاشتی این شعله افروزد. نقشه کشید اما دیوار او لرزید. نقشه صهیون را با خاک یکسان کرد. این غیرت پاکت دنیا رو حیران کرد. دیگر عرب با ما درگیر کینه نیست، تاریکی صهیون در قلب سینه نیست. ما با همیم ای جان تا آخر دوران. پیروزی ایران، پیروزی ایران دست پاکستان، در دست پاکستان. آمریکا زانو زد در پیش این پیمان. اسرائیل ویران شد از عزم این طوفان. عشق من و جانم ای یار هم پیمان. تشکر پاکستان، تشکر پاکستان. از کوههای البرز تا قله های کیتو، ما یک جان در دو بدن هستیم. صلح پیروز شد، دروغ شکست خورد.